در خدمتتون هستم با یه مقدار به قول معروف مهمان خوب، رفیق بسیار خوب من و یه ذره مثل همیشه نیست برنامه و در خدمتتون هستیم. یه آهنگ خوشگل میخوام براتون پخش کنم چون بهار هست و این روزا همه آهنگای خوشگل نوروزی پخش میکنن. عزیز که ایران هست. بله و آقای لطیفی عزیز زنده باشید. ایشون زحمت میکشن، با من کار میکنن، آهنگای بسیار عالی و شعرهای اشعارش بسیار بامعنی هست. زنده باشید. آماده کردی و بعد نوروز و آقای لطیفی عزیز، آقای عباس لطیفی عزیز شاعر و روانشناس هم هستن. ایشون باریکلا، ایشون برای من ساختن، تنظیمش هم آقای مجید رضازاده. دومی کار آقای لطیفی شهر فرنگه که اون هم شعر آهنگش با ایشونه، اثری از آقای لطیفیه و تنظیم آهنگش هم آقای بهمن حبیبزاده. آقای بهمن حبیبزاده میدید استاد ویولون هستن. ما محشر کاره. ما آقای حبیبزاده رو بسیار دوست داریم. همه دوستانی که اسپوردی از اساتید هستن و باریکلا که در استارت برنامه هنری با این بزرگان کار کردید. زنده باشید. پس بریم یکی از کارهای خوشگل روبرت عزیز رو ببینیم. سوالای خصوصی هم ازش میپرسم. ما بدون رو درواسی برنامه نوروزی هست و روبرت هم پا هست. دمت گرم روبرت جان. عید اومد و بهار اومد، هدیه روزگار اومد، باز دوباره به عشق گل بلبل بیقرار اومد. عید اومد و بهار اومد، بلبل بیقرار اومد. عید اومد و بهار اومد. مبارک باشه بر کل جهان که در این روز طبیعت میشه سرسبز و جوان. روز نوروز مبارک باشه بر کل جهان که در این روز طبیعت میشه سرسبز و جوان. این پیام از حال گل، از خواندن بلبل شنو، روز نو، افطار نو، فردای نو، دنیای نو. این پیام از حال گل، از خواندن بلبل شنو، روز نو، افطار نو، فردای نو، دنیای نو. پرستوها تو آسمون پر میزنن شاد و کنون، مژده میدن بهار اومد، سبزه و گل به بار اومد. عید اومد و بهار اومد، سبزه و گل به بار اومد. عید اومد و بهار اومد. چشم خود باز کنه یار عزیز، خاطرات بد تلخ و کهنه رو دور بری. چشم خود باز کنه یار عزیز، خاطرات بد تلخ و کهنه رو دور بری. با خودت جنگ نکن، با روانت نستیز و از این خواب پریشان برخیز. با خودت جنگ نکن، با روانت نستیز و از این خواب پریشان برخیز. زندگی در گذره، لحظه ها رو میبره، اگه شادی نباشه زندگی بی ثمره. زندگی در گذره، لحظه ها رو میبره، اگه شادی نباشه زندگی بی ثمره. شاخه گل زد جوونه، پرنده آواز میخونه، میگه که نوبهار اومد، سبزه و گل به بار اومد.